میگن جی پی اس که زدن تو استرالیا دیدنش. تو استرالیا؟ آره. الان شیر جایی هست که بخره ازتون مثلا کیلو 18 تومن میخرن؟ الان این برج بیا کیلو 18 تومن. ما به خاطر گردشگری خب واقعا کسایی که میان دوستامون اینا خونه خودشونو بلدن دیگه ها؟ هر حیوانی با جا خوش بلد. بله جاشو بلده. مخصوصا گاو هم هر کجا میاد بفهمید. واقعا الان شیر موگرو به حقیقت این چاره به حال مونیم اخبار اعلامش بونه اما 23 اعلامش کرده به ما ایشه نمیاد. سلام خسته نباشی. کجا بردی بودیشون؟ پیشه یعنی که توی مزرعه ما شیر بره ما شیر بیدیم. آره اینجا طالب داره بس ها؟ نه دیگه دعوا نکنید بچه ها باشید. جات آره این الان برای چی داره راهنماییش میکنه بره تو؟ یا دعواشون شد؟ بیا این دو طایفه الان شیر جایی هست که بخره ازتون مثلا چرخی شیرمونه مولاج آقا. چرخی بره از الان به خود کیلو 18 تومن ما برش کامورش. کیلو 18 تومن میخرن. الان این برج بیا کیلو 18 تومن. نه الان ما 20 بره 26 شی دست ما بره 26 ما سی اونده ها. خب الان این شیر کی میخره؟ تابونی روسایی میخره یا نه؟ نه تابونی اورش شرط. آها میاد جمع میکنه با ماشین. جمعش منم برش. خب انشالله که خیر باشه، انشالله برکت باشه.
هوشمند جان الان کجا هستی؟ روستا کپر جودکی. کپر جودکی. کپر جودکی آره. کجا واقع شده؟ کپر جودکی روستای از شهرستان بروجرد. بروجرد استان لرستان. آره استان لرستان. بعد هوشمند جان اهل همین روستا هستی؟ بله بله. آره دیدم گوسفندا رو داشتین بله می‌آوردین. بله. خدا قوت خسته بله. نباشید. قربان شما. این لک‌لک‌ها دیگه شهرت جهانی دارن پیدا میکنن. چیه داستانشون؟ آره این لگلگ‌ها خیلی وقتا اینجا. حدود شاید 40 سال 50 سال. 40 سال 50 سال. آره اینجا. من یه چیزی ضرری دقت نمی‌ذاره. کردم این بعضیاشون که از میان میخوام بشینن بعد اینا نوکاشون رو صدا میدن چیه این داستان؟ میان تو لونه خودشون پیش جفت خودشون. این میان پیش جفتشون صدا میان میدن. پیش جفت یعنی خودشون. آواز میکنن. آره در آره واقع. آره. که ما اومدیم. آره پیش جفت خودشون. بعد خیلی هم صداشون زیاده. آره. من فکر کردم مثلا یه چیز حلبی یه چیز آهنی داره نه میان پیش جفت خودشو. مثلا یکی که میخواد بیاد پیش جفت خودش صدا میزنیم میاد اینجا. معمولا نرا میرن برای دنبال غذا. آره ماده هاشون هم سر تخم و جوجه هاشون هم که موقعی که همشون هم ماشاءالله جوجه دارن. آره همه حالا داخل فنسی ها همه جوجه دارن. مردم هم نقش داشتن. آره مردم هم اذیتشون میکنن. یه جایی میزننشون نه اذیتشون میکنن. کاری باشون نداره. من میبینم خب اون چوبه ها و لونه رو خودش درست کرده ولی یه زیربنایی داره. آره. اون زیربنای چیه کی درست کرده؟ اینا رو که خودش رو درست کردن خب مشخصه، اما اینا که فنس دارن خزی خیریه ها میان. مردم درست آره کردن. میان از شهرستان دیگه میان اینجا مثلا هزینه‌شو میدن، جوشکار اینجا هست درستش میکنن. تا حالا مشکلی از سمت مردم براشون پیش اومده که یکی بخواد بیاد خدای نکرده اذیتشون کنه؟ نه بزنه توشون نه. شکار کنه؟ نه اصلا. ولی من دقت کردم خود مردم هم محافظت میکنن. آره نه یعنی اصلا یعنی منم اومدم یه جوری نگاه میکردن که نکنه اذیت کنه یا مثلا برای کاری اومده. نه مردم روستا واقعا کاری به کارشون ندارن. من اسام کرمی هم دهیار کپر جودکی روستای لگلک‌ها. آقای کرمی دهیار روستا. آقای کرمی این لک‌لک‌ها چیه داستانشون؟ لگلک‌ها به قول قدیمی ما خود سنمون به 50 سال پیش نمیرسه، ولی به قول قدیمی هامون سال 53 و 4 وقتی میرن حاج یه سری لگلگ میبینن تو سرزمین عربستان مکه. بعد میان همون سال لگلگ‌ها میان دیگه، همون به پشتیبان اون که از حاج دیدن بهشون میگفتن حاجی. از سال 53 دیگه میان 2-3 تا لونه درست میکنن سر پشت بوم، چون برق هم نداشتیم که بگیم رو کولای برق لونه درست کردن. اول میان پشت بوم و منبع آب بود و همچین جای لونه درست میکنن در حد 3-4 تا دیگه. تا سال 54 لگلگ‌ها میان ماندگار میشن اینجا. لونه ساختن به این امیدی که اگه اومدن بمونن. آره اینا میموندن دیگه. سال 54 که میان دیگه به خاطر اینه بهشون میگن حاجی، به لگلگ‌ها میگن حاجی. از اینجا میگن حاجی. آره آها، از اینجا چشمه میگیره که
به اسم حاجی هم شناخته میشن، به خاطر همون سال 54 دیگه میان. قبلش تو مکه دیدن بهشون میگن حاجی. بس به حاجی مخلصی. حاجی چطوری؟ حاجی لگلگ تو ایران معروفه اصلا. حاجی لک لک بله. بعد دیگه میان و ماندگار میشن ولی کمن تا سال 83 و 4. بعد دیگه زمستونا میرفتن. من خودم یادم پشت بوممون لگلگ بود ولی زمستون میرفت، بهار میومد. آقای دیگر اینا به هر حال مهاجرن دیگه درسته؟ اینا اصلشون مهاجرن ولی تو روستای ما تنها روستای تو کل زاده ولد کردن. آره دیگه میمونن. الان من حتی دیدم تو از بالا دیدم زمستون همشون هم بچه داشتن. آره یعنی اون حتی بچه‌هایی که الان اینجا به دنیا میان در واقع بومی اینجا بومی میشن. اینجا دیگه نمیرن. ولی اون اولیا مهاجرت میکرد. از کجا اومدن؟ کسی که مالک این روستا بوده پسرش میگفت قبلا، حالا وقتی که بودن اومدن جی پی اس گذاشتن تو پاشون یه چند تایی، میگن جی پی اس که زدن تو استرالیا دیدنشون. تو استرالیا؟ آره. لگلگ خودش میدونه کجا امنیت داره، میفهمه. یعنی اون خدا یه چیزی بهش داده که امنیت رو حس میکنه. ولی تو روستا ما برخورد جانم آقا اینم مهمون نوازی بچه‌های روستا. زحمت کشید هوشمند جان، به خدا لازم زحمت شما نیستیم. به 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 این دوغ دیگه خوردن داره آقا. آره دیگه این اصلا دیگه دست در نکنه. خدا سلامتی بده. سلامت باشه قربونه، سلامت باشه قربون شما. سلام. ببین حال شما خوبه؟ آقا رو معرفی کنی. شورای کپجودکی. به به. آقای رئیس شورا آقای جعفر. آقا بلو دهیار باشید. خب بعد این طالاب الان چی داره اینا رو تغذیه میکنن؟ طالاب اینا گوشخوارن. از ماهی بگیر، مار بگیر. غذا مورد علاقهشون خب ماهیه. ولی مار و قورباغه و گوشخوارن. الان که مردم خودشون که بهشون غذا نمیدن. اصلا اینا از دست مردم غذا نمیخورن. یعنی اینکه بگیم چیزی الان حتی ماهی رو بندازی پایین امکان نداره بیا برداره. اصلا از داخل روستا چیزی بر نمیدارن. چرخه طبیعت خودشو در واقع. آره چرخه طبیعت خودشو میره. یعنی اصلا نمیپذیره که یکی براش غذا ببره. یا تو بحث گردشگری فعالیت کردی؟ ما 2-3 سال شروع کردیم با همه کاستیا، با همه سختی‌هایی که داشته. الان کف خیابونا رو داریم سنگ فرش میکنیم با کمک بنیاد مسکن و آبادارات دیگه. بعد اولین ساله که ما ردیف ملی گرفتیم، یعنی بودجه از میراث فرهنگی گرفتیم. بله. برای آلاچیق درست کردن 3-4 تا آلاچیق الان اگه خدا بخواد تو این یک ماه شروع میکنن برای. والا ما مشکل اصلیمون کمبود آبه. ما به خاطر گردشگری خب واقعا کسایی که میان روستامون روستاندا که اومدن فکر میکنم اومدن روستاندا تو گله بزرگی هم هست. باشه کاریت نداریم. نه برای گوسفنداش اومدن. اگه نه برای ما روستای گردشگری واقعا باید آب داشته باشه برای درختکاری. الان ما در روستامون بزرگترین مشکلش اینه که درخت نداره. یعنی یه جایی نداره که مردم بیان بشینن لذت ببرن از نورمون داره میره. حالا ما منبع آب کشاورزیمون روستامون از تالاب تامین میشد. مثلا سال 1340 یه شاخه از تالاب، اضافه آب تالاب به روستامون دادن. حتی تو امور اراضی هم ثبت شده تو دولت، چون این تالاب آب زیاد بود اضافهش میومد واسه روستا کپجودکی. حالا بالا دستیاشو اومدن 150 هکتارشو فروختن از تالاب سال 80. اونو همه 150 هکتار میندازن برنج. مگه مثلا این تالاب چقدر قدرت داره، چقدر جون داره که 150 هکتار برنج، بقیه‌اش هم دور میزنن میبرن واسه آبادی پایین‌تر. الان ورودی آب تالاب یک قطره نمیاد ولی خروجیش تا دلت بخواد مثل آبشار داره آب میره. یه طوری بگیم بالاخره ما آب روستامون از تالاب تامین میشد به واسطه این که به وسیله این بعضیا که اومدن سمی ازش فروختن. یه طوری باشه که ما هم الان دیگه مردم به فکر مهاجرت هستن، در حالی که ما حقمون از این آب استفاده کنیم. یعنی اینا اتفاق بیفته مهاجرت معکوسه اتفاق 100%. الان یه چند سالی به خاطر بشه اصلا داب طلب داریم که بیاد روستامون. یعنی روستامون از 400 نفر من قول میدم اگه سرسبزی بیاد چیزا
چیزایی که میخوایم حتی 2-3 برابر بشه تو 1 سال، تو 2 سال. یعنی اصلا مهاجرت معکوس داشته باشیم، یعنی همه از شهر بیان، کسایی که قبلا رفتن بیان برگردن به روستا. ما اینو قول میدیم، والا اگه انشالله که خیره.